اجلاسه 16 شورای عالی و احیای خودشناسی ملی کتابی که فراگیر موادها و سبب خدمت‌های بینظیر اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان دوام 30 سال در روند دولت‌سازی میباشد. اجلاسه 16 شورای عالی از نگاه امامعلی رحمان یا 30 اقتباس 30 سال 16 اقتباس وطنسازی امامعلی رحمان در اجلاسه 16 شورای عالی امامعلی رحمان و اجلاسه 16 شورای عالی و یا 30 مهر 30 سال این و دیگر خدمت‌های شایان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در دوره‌های رئیس شورای عالی بودن بازگوی قیمت بلند داشتن این مجموعه است و همین دلیل کتاب اجلاسه 16 شورای عالی و احیای خودشناسی ملی یک اثر بنیادی برای هم محققان جوان و هم آن نفران است که به تاریخ گذشته خود ارج می‌گذارند و احترام قائلند. کتاب مذکور از جانب مؤسسه دولتی روزنامه جوانان تاجیکستان در دایره یک آزمون جمهوری به مناسبت 30 سالگی اجلاسه 16 شورای عالی در همکاری با ریاست‌های کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه و سوق زیر سرپرستی کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان روی چاپ آمده است. روزنامه جوانان تاجیکستان مکتب در راه دفاع از منفعت‌های ملی